بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چنانکه که در درس گفته گذاشتیم، هر وقت که در بالای کدام حرفی که زبر راست بیاید با اون حرف آوازی آ علاوه می شوند و در بالای الف اگر باشد خود الف آواز آ را می گیرد. الف زبر آ. و همچنین با حرف واو، اگر پیش از حرف واو اشاره پیش آمده باشد و همراهی واو یگان اشاره دیگر نباشد، یعنی که زبر زیر و یا پیش نباشد، در این صورت واو آواز اوی دراز را میگیرد. ب با پیش بو، آبو. در اینجا ت با زبر تو، ث با یا زیر سی، توسی. جیم با یا زبر جی، حیالی زبر ها، جی ها. خ با پیش خو، دال با زبر دو، خو دو. زال با یا زیر زی، ری با یا زبر ری، زی ری. ز علی زبر زا، سین با پیش سو، زا سو. شین با زبر شو، صاد با یا زیر سی، شو سی. زاد با یا زبر زی، تقی علی زبر تا، ازغه با پیش زو، زی تا زو. عین با زبر او، غین با یا زیر غی، او غی. ف با یا زبر فی، قاف علی زبر قا، کاف با پیش کو، فی قا کو. لام با زبر لو، لو. میم با یا زیر می، می، لو می. نون با یا زبر نی، نی. واو علی زبر وا، وا، نی وا. ه با پیش هو، هو. ه با یا زبر هی، هی، هو هی. ه زبر ها، همزه پیش او. همزه در بالای کدام حرفی بیاید و آن حرف با خود یگان اشاره نداشته باشد، یعنی زبر زیر و یا پیش نداشته باشد، تنها همزه خوانده می شود و آن حرفی که همزه در بالای آن قرار دارد آن حرف خوانده نمی شود. اینه که در اینجا می شود همزه پیش او. از بس که در اینجا یگان ساکن و تشدید نیست، حرف پیشینه و با حرف بعدینه نمی چسبد. هر کدام حرف در علاهیدگی خوانده می شود. لام الف زبر لا، در بالای الف اگر نگاه کنیم یک اشاره دیگر است به مانند زبر، اما این زبر نیست، این مد است و این مد در بالای کدام حرفی که بیاید آن حرف آوازی دراز را با خود میگیرد. در اینجا همزه زیر ای یا با یا زبر یی، ها او لا ای یی. ه زبر ها، همزه پیش او، لام زبر لا، همزه زیر ای یا با یا زبر یی، ها او لا ای یی، ها او لا ای یی. در اینجا این درس به زیرنوشت آورده شده است. هر کس بخواهد میتواند خود را به زیرنوشت بسنجد، معلوم کنند که درس را از خود کرده است و یا نه. البته این کلمه ها کلمه های عربی هستند. برای آنکه خواندن برای شما آسان شود شما باید که زیاد تکرار کنید. و خواندن کلمه های عربی زبان باید عادت کند. در این صورت در درس های آینده شما دشواری نمی کشید. و همین خاطر هر درس ها از شما خواهش کرده می شود که زیاد با وجود آنکه شما خوانده می توانید کلمه ها را زیاد تکرار کنید تا که زبان عادت کند. در اینجا آیت دوم سوره ناس، سوره 114 سوره آخرین از قرآن آمده است. به خاطر آنکه ما بعضی موردها از کلمه به جمله میگذریم. در اینجا هر حرف در علاهیدگی با رنگ‌های اشاره شدگی هستند و همین خاطر اهمیت دهید. در اینجا میم زبر ما، لام زر لی، کاف بانون زر کین. سوال به میان میاد که چرا کاف بانون زر کین؟ زیرا که پیش از نون الف ایستاده است و لام ایستاده است. در حالتی که
дар болои кадом ҳарфе ки ягон ишора набошад, не ки забар, зер, пеш, таштид, сокин ҳичи надошта бошад, пас он ҳарфҳо хонда намешаванд, аммо тибқи навишти грамматикӣ навишта мешаванд. дар ин ҳолат нигоҳ кунем, агар болои нун таштид аст, ин бартарӣ медиҳад ба нун ва нунро бо коф мечаспонад. яъне ки мешавад коф бо нун зер кин, нун алиф забар но. гуфтем ки алиф бо кадом ҳарфе ки биёяд, забарам ки дошта бошад, овози оро мегирад. танҳо дар забар овози оро мегирад ва дар зер ё дар пеш алиф агар бо ҳамроҳии кадом ҳарфе ки бошад хонда намешавад. дар инҷо син зер си. аз сар мехонем. мим забар ма, лом зер ли, коф бо нун зер кин, нун алиф забар но, син зер си. маликинноси. маликинноси. дар инҷо алиф зер и, лом забар ло, ҳе бо нун зер ҳин, нун алиф забар но, син зер си. илоҳинноси. маликинноси. илоҳинноси. صدق الله العظيم.